مرد میگد یک مرد را دید بالای پلنگ سوار است و در دست خود یک مار دارد. هر اینها درنده هستند، اینها به انسان رام نمی شوند. سوال کردند ای دوستی خدا، چی کردی درنده رامی تو شد؟ چیکار کردی؟ چیکار کردی که امروز در بالای پلنگ تو سوار هستی؟ چیکار کردی که این مار در دست تو به تو ضرری نمی رساند؟ ما را راهنمایی کن، سیر این را برای ما آشکار کن. بگفت ار پلنگم زبون است و مار، وگر فیل و کرگس شگفتی مدار. ای مرد خدا گفت تو امروز بالای پلنگ مرا سوار میبینی، در دست من مار را میبینی که اینها به انسان ضرر میرسانند و امروز مطیع من شدن، فرمانبردار من شدن. اگر فردا میبینی که بالای فیل سوار هستم و در دستم کرگس باشد که اینها هم درنده هستند، شگفتی مدار، در تعجب نه، بلکه سیر این را برایت من آشکار میکنم. تو هم گردن ز حکمی داور مپیچ، که گردن نپیچد ز حکمی تو هیچ. حضرت گفتند ای بنده خدا، اگر مثل من تو هم خدا ترس باشی، اگر مثل من در پنهانی و در آشکارا از خدا بترسی، همه پرنده های این بیشه برای تو فرمان بردار می شوند. تو از حکم خدای خود گردن مپیچ، همه اینها فرمان بردار تو می شوند. حضرت عقبه می گوید، عقبه ابن نافع که یکی از فرمانده های قشون های اسلامی بود، وقتی حضرت با همراهی عسکرهای خود برای اشغال کردن قسم شمال افریقا حرکت میکند، به یک سرزمین میرسند، میخواهند آنجا استراحت کنند و یک کارشناس را روان میکند، میگوید رو یک زمین را انتخاب کن تا که آنجا بنای برای خود میسازیم و از همین جا هجوم به دولت افریقا میکنیم. این زمین شناس یک زمین را اختیار میکند، میآید پیش حضرت عقبه، میگوید عقبه یک زمین خیلی خوب مناسب یافتم، لکن در داخل این زمین شیرها و پلنگها و مارهای عفی و گرگ و شغال خیلی زیاد است. اگر ما آنجا زندگی را اختیار کنیم، اینها ما را زلال میرسانند. حضرت عقبه که از خدا میترسید، از جای خود خیز به این سرزمین آمد و از بالای کوه برآمد، گفت ای گله پلنگ ها، گفت ای گله شیرها، ای تمام درنده هایی که در این بیشه زندگی میکنید، همه‌تان از این سرزمین خارج شوید، زیرا ما اصحاب پیغمبر خدا هستیم. اینجا می خواهیم که برای خود سکونتی را اختیار کنیم. اگر سخن مرا نمیشنوید، اطاعت نمی کنید، هر ضرری که دیدید از خود گله کنید. اصحاب در حیرت افتادند، آیا سخن عقبه را این درنده ها میشنیده باشند؟ یک زمان گذشت، میگد شیرها همراه فرزندهای خود، مارها همراه فرزندهای خود، گرگها همراه فرزندهای خود سیله سیله شده، میگه از این بیشه بیرون برآمدند. اصحاب گفتن عقبه اجازت نمیدی که حمله کنیم به بالای اینها؟ نه، گفت ما با اینها عهد و پیمان کردیم، عهد و پیمان کردیم که اینها از پیش خود برآیند. اینها برآمدند، ما به اینها پیمان شکنی نمی کنیم. گفتن عقبه چگونه اینها سخن تو را شنیدند؟ گو اصحاب گفتند کسی از خدا بترسد، تمام درنده از او میترسد. من نفری هستم که از خدا میترسم و این درنده ها آواز مرا شنیدند و اینها از این دره و از این بیشه دور شدند. و ما یتقی الله، خداوند در دیگر آیت قرآن میگوید یجعل له مخرجا،
و یرزقه من حیث لا یحتسب. کسی اگر از خدا بترسد از جای برای او رزق نصیب میگردانم که در خیال و در گمانش نبود. این آیت را مفسران میگن در شأن عوف ابن ملیک نازل شده است که فرزند او را مشرک‌ها وقتی اسیر گرفتند نزد رسول اکرم آمد، گفت پیغمبر خدا فرزند من اسیر مشرکان شد، مادرش تماما طاقت ندارد، گریه زیاد میکند، چیکار کنیم؟ رسول اکرم گفتند کلمه لا حول ولا قوت بسیار استفاده کنین، شما به مقصد خود میرسید. آمد با همسر خود این کلمه را عرضه کرد، هر روز لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم، یعنی با قدرت خداوندی گواهی میدادند. روز از روزها میگد فرزند این عوف ابن ملیک همراه از 1000 زیاد گوسفند را پیش کرده به خانه پدر آمد. از این خاطر خداوند میگوید کسی از خدا میترسد از جای به او رزق میدهم که در خیال و در گمانش نباشد. در دوام این آیت خداوند چی میگوید؟ این زلزله ساعت شیء عظیم. از خدا بترسید و از زلزله روز قیامت را فراموش نکنید. روز قیامت وقتی که فرا می رسد یک زلزله سخت تمام گوشه و کنار دنیا را فرا می گیرد. خداوند میگوید شیء عظیم، این زمین جنبی 5 بله و 6 بله نیست. میگوید خداوند این زمین جنبی هست که شاید 500 بل بجنبد، شاید 5000 بل بجنبد. شیء عظیم. فاذا نفخ فی الصور نفخه واحده. وقتی حضرت اسرافیل این سوره که میدمد، این بانگ خطر که میزند، چی میشود؟ و حملت الارض والجبال فدکت دکه واحده. خداوند میگوید وقتی این بانگ خطر که زده شد، کوهها و زمینها از جای خود کنده میشوند، با یکدیگر بر میخورند و اینها مثل ذره واری میگردند. و حملت الارض والجبال فدکت دکه واحده فیومئذ وقعت الواقعه. خدا میگوید انا همین روز قیامت است، همان روزی که زمین کنده می شود، کوهها چپه می شوند، این آسمان و انشقت السماء فهی یومئذ واهیه. خدا میگوید این زمین مثل سربار آب می شود، هر پیوند این میگه جدا می شود. این آسمان در بالای زمین می زند. این ستاره هایی که بالای سر ما و شماست پدرای عزیز، از دنیا چند مراتبه کلان هستند، اینها در زمین میزنند. خداوند میگوید انا همین روز قیامت است. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت. خدا میگوید وقتی که این زمین جنبی که در روی زمین رخ میدهد، مادری که در دستش فرزند شیرخواره دارد، فرزند شیرخواره را در زمین میپرتاید گویا که فرزند نداشته باشد. و تضع کل ذات حمل حملها. خدا میگوید زنهایی که در شکم خود حامله هستند از ترس این روز حامله های خود میپرتاید، حمل های خود میپرتاید. و ترى الناس سکرا و ما هم سکرا ولكن عذاب الله شدید. خدا میگوید آن روز مردم مست میشوند، لکن این مستی که راحت دارد این مستی نیست میگوید خداوند، بلکه این عذاب هست که درد هست که بندگان مشاهده میکنند. این عذاب سخت خداوندی است که آنها از عذاب زیاد چکار میکنند؟ مست میگردند. بترس ای بنده از روز قیامت، به هر بنده است 100 گونه علامت. قدی نیزه فراید قرص خورشید،
بلرزد این سجین از وهم چون بید. به نفسی خود شود هر کس گرفتار، غمی جان میخورد فارغ ز اغیار. برادرها گریزند از برادر، پسرها در فرار آیند ز مادر. گریزد از پدر فرزند شیرین، عمارت کن به زودی خانه دین. گریزد زن ز مرد و مرد از زن، گریزد زن ز مرد و مرد از زن. ز وهمی روزی سختی تا به گلخن. حضرت مولوی هم میگوید این روزی که قیامت می آید، برادرها گریزند از برادر، پسرها در فرار آیند ز مادر. البته این سخن مولوی هم حقیقت دارد. خداوند در قرآن میگوید یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ وجوه یومئذ مسفره ضاحکة مستبشره و وجوه یومئذ علیها غبره ترهقها قتره اولئک هم الکفرة الفجره. صدق الله العظیم. خداوند میگوید روز قیامت یفر المرء من اخیه، انسان از برادری که در دنیا با او همنشین بود، با برادری که یکدیگر را دوست می‌داشت میگریزد. فر المرء من اخیه و امه و ابیه، این انسان از مادر و از پدر خود میگریزد. و امه و ابیه و صاحبته و بنی، انسان از زن خود میگریزد، از فرزندهای خود میگریزد. برای چی میگریزد؟ سوال به میان میاد برای چی میگریزند؟ لکل امرئ یومئذ شأن یغنی، زیرا که آن روز خداوند میگوید یک روزی هست، یک روزی هست که همه در یک امر مشغول هستند. حضرت عایشه صدیقه رسول اکرم میگوید روز پیغمبر خدا گفتند یحشر الناس یوم القیامت عفاتا عراتا غرلا. عایشه گفتند خداوند روز قیامت وقتی انسان از زنده میگرداند و به محشرگاه حاضرش میگرداند، حالتی که لباس ندارد، حالتی که پایهای لوچ است و غرلا و مردها ختنه کرده شده اند. عایشه صدیقه میگوید یا رسول الله النساء و الرجال جمیعا ینظر بعضهم الی بعض. پیغمبر خدا روز قیامت مردها و زنها یک جا هستند؟ بله عایشه، روز قیامت زنها و مردها یک جا هستند. پیغمبر خدا در حالتی که یکدیگر لوچ هستند آیا نظر به سوی یکدیگر نمی کنند؟ پیغمبر خدا چی گفتند؟ عایشه الامر اشد من ان ینظر بعضهم الی بعض. آن روز گفت چنان روزی هست عایشه که دیگر در پهلوت مادرت باشه نظرش نمیکنی، در پهلوت پدرت باشه نظرش نمیکنی. گفت آن روز همه دیدگاه شما به سوی آسمان است. فرمان خدا چی می آید؟ از دوزخ می آید فرمان تو از بهشت. آن روز فرمان این است. گفت آن روز خاطر شما گفت به اون طرف حواله هست، گفت به سوی پهلوی که در پهلوی توست به این نی. گفت پیغمبر خدا کشتی آمد در دریا شکست، کشتی آمد در دریا شکست، تخته زان بالا بر بالا نشست. گربه و موش بران تخته بماند، کارشان با یکدیگر پخته بماند. نیز گربه موش را راهی گریز، نیز موش آن گربه را چنگال تیز. هر دوشان از حول دریای عجب، در تحیر باز مانده خشک و لب. در قیامت این چنین غوغا بود،
یعنی آنجا نه تو و نه ما بود. حضرت صاحب تفسیر حسینی میگوید قیامت میگه منظرش همین است، میگه مثل یک گربه و یک موشه که در بالای یک تخته هستند. نه موش میتواند که از گربه گریزد، نه گربه میتواند که هجوم به سوی موش کند، بلکه اینها در یک خیال هستند، در یک گمان هستند که آیا ما نجات میافته باشیم یا نه. انسان همچنان است. ولا يسأل حمیم حمیما یبصرونهم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی. خدا میگوید اون روز آن گناهگارهایی که در دنیا گناهگار بودند، سخن خدا را پسند نمی کردند، به سخن خدا توجه نمی کردند، اینها میگوید در روز قیامت حاضر هستند، تیار هستند که فرزند خودش را در عوض عذاب خودش بر من عوض دهد. خداوند میگوید در آن روز خیش را به خیش ما رو پرو میکنیم. کسانی که در دنیا خیش هستند لکن یکی از او گناهگار است، گناهگار را با غیر گناهگار رو پرو میکنیم. و انسان گناهگار میگوید خداوند لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی، تیار است که فرزندش پیش کنه در عذاب خودش خلاص یابد. میگوید خداوند، خدایا میگوید همین فرزندی مرا عذاب کن و مرا عذاب نکن. و صاحبته و اخی، خدایا این زنی مرا عذاب کن، این برادری مرا عذاب کن، مرا عذاب نکن. صاحبتی و اخی، خدایا تمام این مردمی که در روی دنیا است، خواه اینس است خواه جین است، خدایا اینها را عذاب کن، مرا عذاب نکن. که خداوند چی میگفت از کلا انها لظا نزعت للشوى تدعو من ادبر و تولا. نه همچنان خیال نیست. گفت امروز گفت این دوزخی من شعله‌ور است. نزعت للشوى، این دوزخی هست که پوست سر تو را میکشد. گفت خداوند مجرم گناهگار خود عذاب میکشد. فرزندی او صالح باشد فرزندی او عذاب نمیکشد، مادری او صالح باشد مادری او عذاب نمیکشد، بلکه شخصی گناهگار در نزد خدا البته به البته جوابگر میشود، جواب میدهد. این است آن لحظه یک لحظه عهدی که از این روز قیامت برای شما خبر دادیم. روز قیامت در روایت ها می آید اولین شخصی که زنده می گردد بعد این قدر واقعی مدهش و بعد این قدر که دنیا همه راست می شود، جای کج در روی دنیا دیگر نمی ماند. آن روز اولین شخصی که زنده می گردد این محمد صلی الله علیه و آله و سلم است. رسول اکرم در حدیث های مبارک می گوید انا سید ولد آدم ولا فخر، من رئیس فرزند آدم هستم لکن به این افتخار نمی کنم. انا اول من تنشق الارض یوم القیامت ولا فخر، من چنین شخصی هستم که اولین قبری که در روز قیامت گشاده می شود این قبر من است، ولا فخر، من بر این افتخار نمی کنم. و انا اول شافعین و اول مشفعین، اولین شخصی که شفاعت کرده می شود این من هستم و اولین شخصی که امت خود شفاعت میکند این من هستم، به این افتخار نمیکنم. و لواء الحمد بید یوم القیامت ولا فخر، بیرق شفاعتم در روز قیامت در دست من است، من فخر نمیکنم. هذا من نعمت من نعمت الله، پیغمبر خدا میگه این نعمت هایی هستند که خدا بر من این را داده است.
من به اینها فخر نمی کنم. آن روز چگونه روز است؟ وقتی اسرافیل زنده هست، میکائیل زنده هست، اسرافیل زنده هست، عزرائیل زنده هست. این 4 ملائک مقرب همگی زنده هستند. وقتی اینها را خداوند که زنده میگرداند و در دست یکی از اینها لباسی اهل جنتی ها را میدهد، در دست یکی از اینها آب میدهد، در دست یکی از این ملائکه ها کفش را میدهد، در دست یکی از این ملائک تاج را از جنت میدهد و به این ملائکه ها فرمان میشود. چی فرمان میشود؟ به نزد تربت حبیب من روید، به نزد قبر حبیب من روید و اولین شخص را که زنده میگردانید این محمد صلی الله علیه و سلم وی را زنده بگردانید. این را حضرت مولوی هم در نظم در آوردن. میخواهم این نظم را به شما قرائت کنم که آیان بر سر قبر محمد فرستاده صلوات های به حق. این 4 ملائک مقرب به نزد قبر پیغمبر خدا می آیند. چگونه که ما و شما خانه یک دوست خود میریم، در را تک تک میکنیم، قبر پیغمبر خدا تک تک زده می شود با صلوات های زیاده. اللهم صل علی محمد. قبر پیغمبر خدا تک تک کرده می شود. ملک ها قم به اذن الله گویند، عبیر از روضه پاکش بجویند. نزد قبر می آیند، بعد صلوات هایی که می خوانند بر محمد می گویند قم به اذن الله، ای حبیب خدا از جای خود خیز. شود شب تربتی سرور هماندم، برایت زود خورشید 2 عالم. حضرت مولوی میگوید وقتی قم به اذن الله میگویند خیز از جای حبیب خدا، این قبر میگه بالاش کشاده میشود و این آفتابی که هر 2 جهان را روشنی میکند از داخل قبر بیرون میشود. بگویند السلام ای معدنی نور، بهشت از انتظار و قصر پرحور. بگویند السلام ای خاص درگاه، شفیع عاصیان محبوب الله. بگویند السلام ای شاه معراج، بپوش این حله را بر سر بنه تاج. بگویند السلام ای فخر عالم، تو سلطانی رسولانی و خاتم. این صلوات ها را این 4 ملائک میگویند ای معدن نور، ای شاه رسول ها، ای شاه معراج، سلام خدا، سلام ما بر تو باد. علی گیرد 2 رخسارش مغیر، علی گیرد 2 رخسارش مغیر، دلش از نور سبحانی منور. حضرت وقتی که از جا میخیسته است میگفته است و علیکم السلام، لکن میگویند در چهره های پیغمبر خدا شادی نیست. آن روز پیغمبر خدا چنان چهره مبارکش تغییر یافته شده است گویا که فرزند خدا گم کرده باشد. چهره ها میگد مغیر است، تغییر یافته شده است، از جای خود میخیزد. دل از نور سبحانی روشن است. اولین سخنی که پیغمبر خدا میگوید چی میگوید؟ از قبر بیدار شدن، خیستند. بگوید امتا حالت چگونه است؟ بگوید امتا حالت چگونه است؟ بری امت دلم غرقاب خون است.
که اکثر امتانم عاصیانند، بگیر و دار محشر عاجزانند. چی شد ای امتی بیچاره حالت، برنج و عقبه روزی قیامت. حضرت بیدار می شدند. اولین سخنی که به سوی جبرائیل می گفته است: برادر جبرائیل، حال امت چگونه هست؟ اینقدر واقعه مدهشه که بالای امت من گذشت، حال امت چگونه شد؟ امتهای من همه عاجز بودند، همه ضعیف بودند، همه عاصی بودند. حالت اینها چگونه باشد؟ حضرت چنین غمخواری بودند، چنین دلسوزی بودند. روزهای وفات هم در حق امت، روز رستاخیزم در حق امت بود تا زنده آن حبیبی ودود در غم عاصیان امت بود. تا وقتی که حضرت میگه زنده بود، فقط تسبیح او چی بود؟ حال امت چگونه میشده باشد؟ فرزندای من چگونه میشده باشند؟ بود تا زنده آن حبیبی ودود در غم عاصیان امت بود. وقتی رفتن حبیب آزاده، امتی امتی گفته گفته جان داده. حضرت میگوید روزی رفتنم امتی امتی امتی، حال امت چگونه باشد؟ حال امت بعد من چگونه میشده باشد؟ گفته حضرت از دنیا سفر کردم. روزی رستاخیز شود آغاز، آن روز قیامت که حضرت میخیزد، شاعر میگوید روزی رستاخیز شود آغاز، امتی امتی گفته گفته خیزد باز. روزی که میخیزد اولین سخن حضرت در جای خیزن میگوید این چی است؟ امتی امتی امتی، حال امت چگونه است؟ روزی رفتن تلخی جان دید، گفت ای پروردگار عرشی مجید، تلخی جان اگر چنین باشد، امتانم مطیق این باشد. تلخی جان امتان من، بده جمله را به جان من. پروردگارا من تلخی جان حس کردم، اللهم اعین علی سکرات الموت و غمرات الموت. خدایا من به سوی تو دعا کرده بودم، مرا از سختی و مشقت جان کردن خلاص دی. من این سختی را دیدم پروردگارا، امتهای من طاقت جان دادن ندارند، این سختی را ندارند. خدایا همه جان کندن امت را در جان من بینه، لکن امتی مرا آزار نده، امتی ما را این وضع بینی نیار. چون این پیغمبری برای ما و شما خداوند نصیب گردانده است. گذشتم از پدر از مادری خود، از بری امت. حضرت میگوید گذشتم از پدر از مادری خود، از بری امت. بده یا رب به دستم روز محشر دفتری امت. خدایا روز محشر خیلی روز دشوار است، روی خط تمام امت ما از تو طلب دارم. پروردگار روی خط اینها را در دست من بده. دلم دائم برای امتانم چون داغ می سوزد، نبینم کاش در هر دو جهان درد سری امت. پروردگارا هیچگاه نمیخوام درد سری امت را بینم، هیچگاه نمیخوام که در دیده امتم آب چشم را خواه در دنیا و خواه در قیامت از عذاب و شکنجه ببینم. پروردگارا این گونه دعاهای مبارک از رسول اکرم در حق امت میشد. وقتی این سخن را میگوید بگو یا جبرائیل ای دوست وهاب. وقتی این رسول اکرم که از حال امتش میپرسیده است، به سوی جبرائیل از حالت امت که میپرسیده است، جبرائیل چی میگفته است؟ بگو یا جبرائیل ای دوست وهاب، هنوز است امتان جمله در خواب. ای امت، ای محمد صلی الله علیه و سلم، اولین شخصی که زنده شد این تو هستی. تمام امتان تو الحال در خواب هستند، هیچ کس بیدار نیست. به جز ذات تو دیگر کسی زنده نشده است. به زیر عرش رو ای عالم آرا. حضرت جبرائیل توصیهش میدهد به زیر عرش رو ای عالم آرا، ببین لطف و کرم از حق تعالی. رود حضرت به زیر عرش آن روز، برای امتان در ناله و سوز. حضرت توصیه میدهد که امروز بجوز
بجز ذات خداوندی دیگر هیچ دادرسی نیست. امروز فقط همان ذات میتواند هر کسی را از دوزخ خلاص میکند یا وارد دوزخ میگرداند. فقط در دست اون ذات است. محمد زیر عرش رو از زیر عرش طلب کن، از خدای خود طلب کن، در حق امت حال امت از اونجا طلب کن. رسول اکرم میگه دوان دوان، نه پدر به یادش است نه مادر به یادش است، دوان دوان به زیر عرش می رود. جسد مبارک هم میگه در بالای همون زمین عرش می پرتاید، به سجده می نهد، به سجده می نهد سر را به درگاه، به دردی امتانی خود شفاخواه. حضرت سجده در پیشانی مبارک میگذارد و به زاره می درآید. بگوید امتی یا امتی او، تضرعا کند به درگه او. در سجده سبحان ربی الاعلی نمیگوید، در سجده سبحان ربی الاعظیم نمیگوید، بلکه امتی امتی امتی. پروردگار، ما در شب معراج به تو عهد کرده بودیم که امت وارد دوزخ نمیگردد. پروردگارا، تو در دنیا گفته بودی ولسوف یعطیک ربک فترضی، زود است که محمد من تو را راضی میگردانم. امروز روز شام، امروز ساعت شامت. خدای مهربان، من میدانم تو عهد را نمیشکنی، لکن من زاره میکنم از تو، تولا میکنم. پروردگارا، امتی مرا وارد دوزخ نگردان. من بر تو گفته بودم ای ذات پاک، اذن لا ارضا و واحدا من امتی فی النار، من از درگاه تو راضی نمیشم تا وقت یک امتم در دوزخ باشد. خدایا من از تو راضی نمیشم. از آن ناله بنالد عرش رحمان. این ناله محمد چنان ناله تأثیر بخشی هست که عرش الهی را میگه در لرزه میارد. از آن ناله بنالد عرش رحمان، به موج آید شکوهی بحر غفران. خداوند طاقت ندارد که محمد را در گریه بیند، طاقت نداشته. از همین خاطر موج رحمت الهی، دریای مغفرت الهی میگه در جوش می آید، عرش در لرزه می آید. چی می گوید؟ ندا آید ز خلاق جهاندار، آن ذاتی پر اقتدار آن روز یک صدای می زند. ندا آید ز خلاق جهاندار، حبیبم از شفاعت خواهی مختار. ز من بخشش بود از تو شفاعت، تو را کردم شفاعت خواهی قیامت. حبیبم، من آن عهد را فراموش نکردم. امروز بخشش از من است، شفاعت از تو است. سری خود احمدا از سجده بردار. احمد، محمد، از زیر عرش من سرت را بردار. نمان، پیشانی مبارک در بالای خاک نمان. سری خود احمدا از سجده بردار، خریداری کنی رو بین بازار. این بازار قیامت در اختیار تو. هر کسی را که میخوای، کدام امتی را میخوای، رو شفاعت کن. سری خود از بالای این، از این بالای خاک ذلیل پیشانی خود بردار. شود خوش آن زمین، بالا کند سر، بپوشد حله های خلد و دربر. حضرت وقتی این صدا را میگه از خدای خود که میشنود، حبیبم سر را بردار، بازار قیامت در اختیار توست. هر کسی را میخوای شفاعت کن. حضرت دیگر از خرسندی از جای خود سر میبردارد، از دست جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و عزرائیل آن لباس ها و آن تحفه های جنتی که بود همه اونها را قبول میسازد و میپوشد. رود در بین صحرای قیامت، برای امتش قصدی شفاعت. حضرت میدان بازار محشر می آید، با امید شفاعت یک راه را برای خودش اختیار می کند.
شود او منتظر اندر حسابگاه، به پیش راه اومد چشم بر راه. حضرت در یک کنار راه می ایستد، نظر سازد ز همت ها چپ و راست، چگونه آیت اومد از خدا خواست. یک راهی را برای خودش انتخاب میکرده است. چگونه ای که ما و شما فرزندهامان از دولت‌های دوردست می آید، در فرودگاه رفته منتظر فرزندها می شویم کی می فراید تا که او را پیشواز بگیریم. رسول اکرم هم مثل همین در یک راه می ایستد. کنی امت ما حالش از حسابگاه چگونه خلاص می شده باشد، ترازوی اعمال چگونه انجام یافته باشد، نامه اعمال امت من چگونه انجام یافته باشد. وقتی ما و شما از اینها نجات که می‌یابیم، راه رسول اکرم در راست می‌شویم، مثل پدری که فرزند در آغوش می‌گیرد، مثل فرزندی که از یک زندان خلاص می‌شود، رسول اکرم در آغوش می‌گیرد و می‌گوید فرزندم داخل جنت شو، داخل جنت شو. هر کدام ما و شما را وارد جنت می‌گرداند. این گونه حبیب خدا، این گونه پیشوا داره ما و شما. الحمدلله این نعمتی است که خدا بر ما و شما داده است که در روز قیامت این حبیب خدا به ما و شما شفاعتگاه می شود. حضرت عایشه صدیقه روز میگه گریان بودند. رسول اکرم گفتند یا عایشه ما یبکیک، چرا تی گریه میکنی؟ حضرت عایشه گفتند فذکرت یوم القیامه فبکیت. پیغمبری خدا روز قیامت یادم آمد، مشکلات های روز قیامت یادم آمد. پیغمبری خدا دیگر آب چشم داشته نتانستم. پیغمبری خدا روز قیامت مرا شفاعت میکنی یا نه؟ آیا من به یاد تو میزنم یا نه؟ این عایشه از پیغمبری خدا سوال کردن. رسول الله گفتند یا عایشه، گفتند روز قیامت من در یاد شما هستم، لکن 3 موضعی هست که در اون موضع ها هیچ کس در یاد کسی نمیزند. عایشه گفتند پیغمبری خدا اون وقت اون حالت کدام حالت است؟ رسول الله گفتند وقتی که ثواب بنده را در ترازوی اعمال وزن میکنند، ثواب زیاد از یا گناه، اون روز همه چشم ها به سوی ترازو هست، هیچ کس در یاد کسی نیست. اون روز من هم گفت در یاد شما نیستم. دویم حالتی که برای شماست گفت اون حالت نامه اعمال است، به دست راست شما داده می شود یا چپ. اون روز هم گفت کسی در یاد کسی نیست مگر همه خاطر انسان به سوی خداست که به دست چپ می گیریم یا به دست راست. و سوم حالتی که خیلی مدهش است و کسی در یاد کسی نیست، این گذشتن پول صراط است که بنده نجات می‌یابد یا نه. در این 3 حالت کسی در یاد کسی نمی‌زند. خدایا پروردگارا، ما امت گناهگار هستیم، پروردگارا ما امت عاجز هستیم. خدای مهربان، بنده همان به که زی تقصیر خیش عذر به درگاه خدا آورد، ورنه سزاوار خداوندیش کس نتواند که بجا آورد. خدایا ما هیچگاه با حمد تو رسیدن نمی توانیم. ما به قدر این نعمت هایی که بر ما نصیب گردانیدی با قدر این رسیدن نمی توانیم. لکن خدایا این روزها و این ساعتها و این 3 حالت خدایا بر تمام این امتت آسان بگردان. حضرت رابعه هم یکی از زنهای مجاهده بودند، زنی بودند که فقط در راه خدا عمر خود سپری کردند. اون حضرت هم 3 حالت برای خودش بیان میکند که تشبیه همین 3 حالت است. میخواهم که این نظم حضرت رابعه را به سمع شما برسانیم و بعدا دعا کنیم که نظر کنین زنها زن بودند چگونه از خدا میترسیدند، زن بودند چگونه از روز قیامت میترسیدند. از آن رابعه پرسان کرد سائل چرا شوهر نسازی از قبائل؟ ای رابعه عمر خود را به شوهر گذرانیدند. شخصی سوال کرد رابعه چرا تو شوهر نکردی؟ از آن رابعه پرسان کرد سائل چرا شوهر نسازی از قبائل؟ بگفتش در غمی 3 چیز هستم، ندانم قسمتی روز الست است.
ندانم روز رحلت دادن جان رحم یا نه ز مکر دیو شیطان. گفتن ای سوال کننده، گفتن اولا گفتن ما در پیش جان کندن داریم، روز رحلت جان داریم. من نمیدانم که روز رحلت جان آیا جانی به سلامت می برده باشم، ایمانی به سلامت می برده باشم یا نه. آیا از این فتنه های شیطان، از این حمله های شیطان من نجات می یافته باشم یا نه. گفتن یکم چیزی که مرا نمیگذارد که شوهر کنم این است که در حالت رحلت جان آیا به ایمان می روم یا به ایمان. دوم از شدت روز قیامت چه باشد حال اندر دادن خط. دویم آن روز قیامت به یاد می آید و دادن خط به یاد می آید، دادن نامه اعمال. نامه اعمال چیست؟ تمام شما فرزندای عزیز، تمام شما پدرای میروبان به خود نامه اعمال دارید. کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. دو ملائکه های دارید در دست راست شما، در دست چپ شما. نیکی ها و بدی های شما را هر روزه شما می نویسند. چگونه ای که در یک کارخانه شما کار میکنین، تمام آن حجت هایی که شما می نویسین اونها را جمع میکنن، کتاب میکنن. این اعمال های شما، این حیات شما در کتاب ها کتابت می شود. اینها روز قیامت در دست شما داده می شود. این را نامه اعمال می گویند. دوم از شدت روز قیامت چه باشد حال اندر دادن خط. سوم دو فرقه گردد خلق فردا، یکی